سلام، من فلورم. امیدوارم که حال همه شما خوب باشه. من امروز میخوام براتون نمک سبز یا درار که مخصوص شمال ایرانه براتون درست کنم. من اینجا دو نوع سبزی دارم، گشنیز و نعنا. شمال معمولا اینو به جای نعنا خاله‌واش و چوچاق استفاده میکنن و ما اینجا چون نداریم من نعنا استفاده میکنم. تقریبا همون طعمو میده. من یک کمی اینو خوردش میکنم. خیلی خوب، فکر میکنم تا همین حد کافیه. الان من اینو میریزم توی فود پروسسور تا اینکه مرحله بعدش رو بهتون نشون بدم. خیلی خوب، در همین حد کافیه. حالا من این سبزی رو که خوردش کردم میریزم توی هونگ سنگی. حالا یک کمی نمک من میریزم روی این سبزیم. با این هونگ اینو خوب لهش میکنم. اگر شما هونگ در دسترستون نیست میتونید با گوشتکوب این کارو بکنید. الان کاملا آماده است. این از درار معروف شمال ایران که معمولا اونو با میوه های مثل گوجه سبز که الان فصلشه، خیار و میوه های ترش مثل سیب ترش، پرتقال ترش میخورن. همینطور این درار توی ماست خیار میریزن و یا توی سالاد شیرازی که اونم خیلی خوشمزه میشه. حالا من بهتون نشون میدم که چجوری خیار و گوجه رو با این درار میخورن. یک کم از این درار میریزن. اینم از گوجه سبز ما که به این صورت میخورنش. مرسی که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این درار خوشمزه رو برای خودتون و خانوادتون درست بکنید و تو این فصل بهار از گوجه سبز و میوه های ترش لذت ببرید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.